یک عالم چیگی سالگرد مناسبتی که مناسب شد چند کلمات عالم باره هم في خدمة الله بعض روايات آيات طرف لا اشاره باید دی روايات آيات ينوغنا يران اشتد جسنارقنا مخلوقات كل شيء ينوغنا بعض مخلوقات كل بعض اوصاف يثبت بمخلوقات كل خداوند متعال بشكل یک تکریم چیک یک تعظیم چیک و یک جسنارقنا امتیاز خاص خداوند متعال بشكل شازده بسیود روايات معصومين نغال يرمشت جسنارنا أمير المؤمنين علي عليه الصلاة والسلام في قصة مولد روايات يانو العلماء حكام على الناس عالم حاكم إن مينك جو روايات أمير المؤمنين إمام باقر عليه الصلاة والسلام في قصة مولد الأمراء حكام على الناس والعلماء حكام على الأمراء بادشاہ کن و ده زمامداران افراد کن صندلین کرسی کنه ده منصبی که یاد کن حاکم این مردم که و دی حاکم کنه حاکم کو سو این علماء کنه و روایتی که پیغمبر فیقوس كسل ملتان ينتخد من لا أرزازهم من وقر عالما فقد وقر ربه قاسو چيز عالما تعظيم و تكريم بزنسنارقنا در حقيقة خداوند متعالف يقول تعظيم بسيئن عالم پولا تعظيم بسمين در حقيقة دي تعظيم برگش پو خدای طرف نيود و پیغمبر فيقوس كسل ملت قاسو چيز عالم لتحقير بو عالمی تحقیق نا عالم مذمت باسون زسنارگنا در حقیقتاً خود ده عالم پول تحقیق نا مذمت نا دیو بسمین بلکه نا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تحقیق بسین دیزتی روایت من مونگ علی یرال علماء باریانوک روایت نا آیات یانوک بیان سوسید لیکن اللہ پوچھیں دي حساب علماء لا عزت تنچسب قرآن يانوك أحاديث معصومين يانوك دي حساب عزت تنچسب روايات يانوك آيات يانوك ناني يرانس علماء كوني كتاب كوني يانوك تجس نارقنا إلا دحاي متعدد آيات حسابك بيان باشد دي آيات كوني حسابك علماء كل عزت تبسين علماء كل احترام تبسين روايات yang lungana yarang la yung siotang ki ga malcha chigla hentang la alim chithong jesnarina le alim pe hentang khadim tan chige ngani yali ulama sira yang lungana yarang sta jesnarina ulama sira buduin alim chik khorang basa ilmi lihaz ka kamtar yot chik khorang basa ilmi lihaz ka balatar yot haqiqi jesnarina de alim kunis de ulama kulla takrim bacha ihtiram bacha علماء كل زندگی نامه انوغالی یرانسته جسنارگنا مرحوم کلباسی یکی از علماء برجسته اصفهان وقتی که قوم یعنی حضرت فاطمه معصومه زیاره لیوم التلاجوب پیکا قبرستان یعنی اطراف قبرستان کو یعنی زیاره لسونسنا مثلا اد شیخین د قبرستان کو یا دو من علماء ملسا کچیگ لدفن سونسیودان ادي مالسا كونيكا كوريز سنارينا چپل پوت چپلي پوت کان شو پوت سنارينا كان جل د قبرستان بيان شنو بعض همراهان كل سوال بس دوچين الا دوچين باید چی رمشي دو دیان دو سنارينا يران اس كان جن پوت بي دي حساب پوسان دي عالم كل احترام دي يو دفن سونسال كان عالم كل احترام مينا ناز سنارينا دي كان جن بوتي يا مومي زسنال چامت راشي راز بدائن دي عالم كلا ناس چپل بول كون قبر كونيكا يا كون دبن سوما پدي مالسا كونيكا دول بنا جا چگان كون لا زسنال به احترامي بيشا چو پويت مينا مرحوم صاحب جواهر فقه دنيات كنر قلبنا کوئی بھو شیخ انصاری رحمت اللہ علیہ کلاسل و شرکت بلو پر نجف سکا
صاحب جواهر دفروز استارینا شیخ انصاری کلاسیانو گاه اوقات وسط کلاسیانو تون جستارینا شیخ انصاری به منبری کنه جستارینا چون چی استقبال لانسن بود منگا کچی سوال بس مخصوصا صاحب جواهری کوی جستارینا بشول عزت احترام بچشی یا ایل جستار احترام بچی دو چی این دربانه چون که کوی اته خاطر صاحب جواهری کوی جستارینا عظمت نه شخصیت به هنتان لتصمیم کوی جستارینا باوی خاطر نز جستارینا چی بسی؟ عزت احترام بسی بس حقیقتی که ده عالم پلا خداوند متعالی شکرین نرسیزیو علماء کنیسان کن عزت احترام بچازین معصومین روایت هم نال یارا عزت احترام بزرگ سپاریشون شد علت پوچین اسباب پوچین آیات سم ينتخد مال ارزا بسه ينتیز استارینا زحمت کو تمام سوره آل عمران آیه نمبر 18 خداوند متعالی فی قص کسل مولد خداوند متعالی فی قص شهادت دمه توحید خدا چی تایید داره خداوند متعالی فی قص شهادت دمه خدا چی بیود ملائک کو نزستارینا شهادت دمه خدا چی بیود و دون سو شهادت دمه و اولو العلم صاحبان علم شهادت تم چازین خداوند متعالی فی قص چی بیود زره یعنی دی علماء کنیس خود خداوند متعالی فی قص پیروی بس خدا کنه شهادت تم توحید مینا ملائک کنه شهادت تم دیل جوب پیکز استارینا دی علماء کنه شهادت تم شهد الله انه لا اله الا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم بس ديانو شهادت توحيدك خداوند متعالي في قص علماء من تصو ملائك من ينبوز استارينا سبات شاسو دنيا بتوحيدك كراسيو تمام قام بحث التوحيد باريانوز استارينا بحث شميوت وقتی که دیز استارینا نهایت غایت پی که استارینا شهادت مجیده باید دی عالم پی دی شخصیت پی استارینا تکریم مچایم سوی تکریم چچازی کوی عزت مچایم سوی عزت چچازی این نمی یران روایت هم رویت ده روایت هم آیه شریفی هم رسایت روایت هم مداد العلماء افضل من دماء الشهداء شهداء کن بس علماء کن استادن در سی پوز استادن تالیور یا علماء کن عابد کن بس استادن بهتر این قرآن غایت خلقت بشریت نه انسانیت لشت استادن عبادت کیوں شد باید دی عابد و بهتر شاگوش از این من وما خلقت الجن والانس وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون یعنی جن انس خلق با مسو الا عبادت منا بس وقتی که دی انسان پو عابد دن مچینا نهایت غایت خلقت پوزستان عبادت این باید دی عابد و بهتر چاپوش از این مین لیکن روایت هم مونگانی یران لایو مسئول شدن باید عالم پو بس عابد پو بس عالم پو بهتر این روایت هم روز قیامت جب پیانو دی عالم پو دی عابد پو محشر یعنی خدای درگاه یومد لو دی عابد پل زند سو یانا بهشم یعنی جان کو بچائی سو یانا بهشم اما دی عالم پل زند نا یران تنها بهشم سے چیز بدو کافی من بلکہ یران از ایک بعض همراهان کل یرز دی افرادی که شایسته ایتان کل شفاعت هم باید پی دول شفاعت هم سن ینبو یران از اسناد بهشم کرد پس یکی از خصوصیت قرآن یعنی علماء لا تعظیم بوز علماء لا تکریم بوز علمی احترام جو علماء لا خادم سون چه؟ چونکه دی عالم کو شهادت تقد خدا چی گذاره دتی که شخص دکش مثلا چوبتا نه بلکه دی خدا وند متعال کو شهادت تنس با پلا جو بکا دی خدا پلا جیکسه دی خدا پلا جیکسه و خدا قرآن یعنی منحصر باشد خدا لا جیکس کرد بسوین دی علماء کنید ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه
كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء. یعنی خداوند متعال توحید لجوبه که جگسخن پسوین علمائی دی آیات نسبو و سمر سے آیات کو قرآن یعنی علماء تکریم تعظیم علت یعنی علماء کنس بیان باشدن دو این علم بخوان و راسخ سمت لجوبه که خداوند متعال پی قصان چه کوئی طرف نه انزال بسید نکتو چه ملائک شکل یعنی چه پیغمبر شکلی که چه قرآن نه کتاب شکلی که روی زمین که گار رسول چی که خداوند متعال پی قص نازل بسید نکتو دی علماء کنه دول قبول بچزین علماء کنه فهم نگم بو دقت نگم بو خدای طرف نیمکنه دیز استارک نه چیزات کلا قبول بچزین سام نه سام پوز استارک نه انکار بچزین در غن یرنگ ماز استارک نه مدعی یک امام زمان صلوات الله و سلام علیه یقو ظهور چچزین زره اما وقتی که امام یقو ظهور چچینا آیا غتن گماز استارک نه لبیک زره چچزینا نشودی علماء کن روایت کنه و بیان باشد که نه هر کس و نکس استارک نه امام یقو استارک نه دی صدا پتن بچی منگاز استارک نه مهدی زمان هنتن از نر بیعت باشی زر بچی نه تمام گامست امام زمان پی قول بیعت بچسمید بلکه بعض مخالفت لانشازین بعض افراد مخالفت لانشازین جنگ دانشازین امام مقابل رکاب یعنی کونز استارک نه جهنم یعنی چچازین حقیقت که کون شعار گکر اینزر دوبس آخر بگه بعض افرادی حالت بجوز اخشد زرگان یران روایت چانا دی علماء کنه خصوصیت بدیو این خداوند متعال پیا قزگار رسول چک انزال بسدنا گا کتب چک انزال بسدنا گا ملائکه خداوند متعال پیا قز روی زمینه که اگر کل سدنا کتو دی علماء که با فهم و با شعور یوتن دی علماء کنه دیو لزستارنا قبول بچازی وجویرسی خداوند متعال پیقونا نسبت لکن خضوع یاد کن خشوع خداوند متعال نسبت لخضوع یاد خشوع یاد همیشه کن زستارینا توجه کو زستارینا خدای کیو خداوند متعال پیق به اراده میت با خداوند متعال پیق به نظر بکن زستارینا کنتی تمام لس کن گامیان کن زستارینا چون باید به کوشش انجام کنتی حساب که کنتی زستناری چی بید سعی کوشش بود دیو بید که خداوند متعال پیقی توجه بکنتی طرف زستناری جلب نه کوشش باید بید ممکن بعض افراد دی توجه نه کوشش و بعض علماء حقیقتا خداوند متعال پیقی رضایت بو شامل حال شاید با ممکن بعض افراد که لیکن خود بنده کوری سعینا کوشش بدیوت خداوند متعال پر رضایت بجلب باید بگیم علماء کنن دیوت جویا پس دی خداوند متعال پر علماء کل عزت تا احترام تا تکریم بس توحیدیت که دی علماء پوزستاری همیشه شهادت دارد خداوند متعال پر جیکس و خداوند متعال پر کلتانس کنه ده چیزات کن گمل از استادینا قبول باشد و خداوند متعال پیش زستارینا رضایت بکن زستارینا همیشه طول اوقات کسب بادونه دیزت علماء کن هم دنیات که موفق این هم آخرت لسن کن خداوند متعال پیش درجات کن منصب کن زستارینا شازده بسیار صلوات چی کسم اللهم صل على محمد و آل محمد عجل پس درین نانی یران درین زستاری ندیانو جمسون یک عالم برجسته چگی کوی زستاری نا شخصیت بو و کوی زستاری نا فضائل نا کوی یاد باید بی اخلاق کن نانی یران زستاری دین بیان چهار کوی چه مناسبت بودی عالم پوید
مرحوم حضرت امام رحمت الله علیه فی خصوصیت نه فی شخصیت باران اونها یارال علما کنه کنا سپرز استاری من موضوع مرحوم شهید متعریف یا کوری کتاب یا نزبیه چند وقتی که امام فیقوز پاریس فرانس استاری انتخاب بس باید بلاجوب بکن خران گتوب چه انتخاب بنابوز بعض اشکال تامنا مرحوم امام ززدو ناز استاری ندی فرانس انتخاب بچه تو ناز ندی میگوید بو مثلا سید احمد نه کنه مشاوره بس ناز دیانو مصلحت چیکلت سناز استاری فرانس ناز انتخاب بسین من نما کشور مسلمان توبچه جو پین چای پین دیگنا مرحوم شهید متعریف یا کسکیان کوز استاری نه فرانس یانو فرانس سومت بلاجوب کا امام خمینی را ملاقات بس لوپ بلاجوب کا سوال بس امام خمینی نے یارا ملاقات سومت بلاجوب کا یارس چیز استار امام خمینی کنا سبق چی لیوز چی طور چی بیان بس امام خمینی فی قزر و چینا شهید متعریف یا قز کسل مولد نز امام خمینی انو دی مرد بزرگ پیانوز استارگنا چیز بیت هم دی چیز بی کنا استارگنا لقلن چسب میدو چک بچین پولیس استارینا هدف مشخص دو پوری هدف پیکز استارینا ایمان دو دی شخصیت بودا نیسرسی دی هدف پیکز لباید پیز استارینا راه نا طریق نا لم کنی کز استارینا اطمینان دو و سومرسی پوری قوم پیکز اطمینان دو جبیرسی که پوری استارینا سوخان اشی پیکز اطمینان دو یعنی جون گامی نتیجه با آخر کو امام خمینی فیقوز قال لشک بید نکتو گما توجه نظر الهی زستارینا باید دلش کن گامی که اولی که جذب بچه خدای نظر کو زستارینا شخچه دلشو پر دلش کنن اقدام بچه دی موارد جوی کو ناز زستارینا شهید متحدی زرد نلز استار امام خمینی فیقوی کلام کن اسپرا کن کن لفتاس بچه هستم دی مرحله جبیو دی زستارک مقصد جبیو زستارک